خب این اولین جلسه کلاس کاریکاتوره و در واقع کاریکاتور رو من اولین باره که دارم تو فضای مجازی درس میدم. توی فضای غیر مجازی هم خیلی حالا درس ندادم، ولی به صورت جدی فکر میکنم که اولین باره دارم به صورت تخصصی کاریکاتور رو آموزش میدم. ببینید، کاریکاتور به معنای اغراق کردن، ریشه کلمش از یک کلمه ایتالیایی به نام کاریکاره گرفته شده و به معنای اغراق کردن، غلو کردن. یعنی شما هر وقت که دارید اغراق میکنید، غلو میکنید، چه در کلام چه در تصویر، به نوعی دارید کاریکاتور میکشید. اساسا من فکر میکنم که ما هممون کاریکاتوریستیم. یعنی ما بدونی که قلم دستمون بگیریم کاریکاتوریستیم. فرض بکنید که ما میخوایم نشونی کسی رو بدیم. مثلا ما آخرین راننده یه تاکسی که سوارش شدیم و میخوایم بگیم چه شکلی بود. اگه خورده فکر بکنید، مثلا میگیم که مثلا موهاش فرفری بود، دماغ مثلا تیزی داشت، مثلا چونه کوچیکی داشت، یا ناخودآگاه داریم به 2-3 تا المان تصویری اون آدم اشاره میکنیم. حالا اون المان‌های تصویری در واقع نقطه اغراق اون آدم هستن. حالا این درباره همه میشه گفت. حتی نزدیکترین آدم‌هایی که ما در زندگی دیدیم همین نشانه‌ها رو دارن. یعنی مثلا ممکنه که من بخوام پدرم رو یادم بیارم، میگم که مثلا پشت لب بلندی داره، پیشونی بلندی داره، چشمای ریزی داره، چونه پهنی داره. همین نشانه‌های ساده‌ای که تو ذهن من ثبت شده به معنای اینه که این نقطه‌های اغراق اون فرده. پس ما هممون همین کارو میکنیم. یعنی شما بخواید یه آدمی رو یاد من بندازید، ممکنه توی صورتش 30-40 تا نکته داشته باشه، گونه داشته باشه، گوش داشته باشه، فرم چونه، فک، پشت لب، لب بالا، لب پایین، دماغ، سوراخ دماغ، نمیدونم قوز دماغ. انقدر نشانه ها داره که شما ممکنه فقط به 3 نکتهش اشاره بکنید. یعنی در واقع اون 3 نکته تو ذهن شما ثبت شده. ذهن ما خیلی هوشمنده. یعنی نکته هایی رو تو ذهنش ثبت میکنه که عملاً نکته هاییه که قابل اغراقه، نقطه های قابل اغراقه. در واقع ذهن سرش کلا نمیره. شما به عنوان کاریکاتوریست باید برای شروع به ذهنتون اعتماد بکنید. خیلی وقتا ما وقتی که جلوی مدلمون قرار میگیریم، مدل که جلوی ما میشینه، عکس یک مدل رو میخوایم کاریکاتور بکشیم، با هجوم المان‌ها مواجه میشیم. این هجوم المان‌ها خیلی وقتا باعث میشه که ما ندونیم از کجا شروع کنیم. کسایی که یک مقداری حالا کاریکاتور کار کردن یا حتی بیشتر از یک مقدار، یه خورده حالا آماتور یا حتی یه سری کارهای حرفه‌ای هم انجام دادن، حتما این نکته رو دیدن که برای کشف نقطه اغراق تو صورتی کسی باید خیلی دقیق شد، چون که ما با نشانه‌های زیادی مواجهیم. برای مثال من به شما میگم که اگه یه روزی من شما رو بگم که از این کوچه رد نشو، چون که اگر از این کوچه رد بشی یه کسی هستش که ممکن دنبالت کنه و با چوب بزنتت. شما میگی خب من با چه کسی روبرو میشم؟ این آدمه که میگی چه شکلیه؟ من میگم این آدمه قبقب داره، قدش مثلا کوتاه، سیبیل پری داره، مثلا کچله، مثلا گوشای گنده‌ای داره، یا 3-4 تا نشانه اصلی میدم. من کاریکاتوریست نه، منی که اصلا کاریکاتور بلد نیستم. شماها به هم دیگه. مدام ما در مورد نشانه ها صحبت میکنیم و نشانه هایی که تو ذهنمون ثبت میشه. و جالب بدونید آدمایی که ما حتی خیلی زیادم میبینیم، مثلا همین آشناهامون، فامیلهامون، دوستامون، پدر و مادرمون، خانوادهمون، حتی اونا هم نشانه های زیادی از صورتشون تو ذهنمون ثبت نمیشه. یعنی شما خیلی دیگه هوشمند باشید، ممکنه که مثلا 6 تا 7 تا نشانه تو ذهنتون ثبت بشه، چون که ذهن اضافات رو حذف میکنه و اون اصلی ها رو نگه میداره. و این در مورد مفهوم هم هست، در مورد در واقع چه میدونم
یک استان هست، در مورد مثلا من میگم شمال، من میگم رشت، من میگم مازندران. یا ممکنه شما غذاهای شمالی یادتون بیاد، مثلا ممکنه که هوای ابری یادتون بیاد، ممکنه که بارون رو یادتون بیاد. یعنی یه شاخصه مهم اونجا رو یادتون میاد. ذهن اضافه ها رو حذف میکنه. من میگم مثلا یزد، یا بلافاصله مثلا ممکنه خونه های قدیمی یزد یادتون بیاد. من میگم اصفهان، ممکنه که نشانه های بارز اون استان یادتون بیاد. من میگم تنهایی، یا ممکنه شما یه جزیره یادتون بیاد، یه کنج یادتون بیاد، یه اتاق یادتون بیاد. یعنی در واقع نشانه ها خیلی توی ذهن درست ثبت میشن و فقط کافیه شما به اون نشانه ها رجوع بکنید و اونا رو اغراق بکنید. حالا فرض بر این بگیریم که ما میگیم مثلا شجریان. خب وقتی که میگیم شجریان، هممون شجریان رو میشناسیم و هممون یه سری نشانات تو ذهنمون ثبت میشه. مثلا ممکنه که شجریانی که تو ذهن من میاد یه ابروی پرپشت سرپایین با چشای ریز داره، پشت لب بلند داره و مثلا موهای یه حالت خاص مو داره. ببینید طبقه بندی شد، یعنی اول چش و ابرو اومد، بعد فرم پشت لب اومد، بعد مو اومد. برای مثال ببینید، یعنی مثلا اول گفتم چی؟ گفتم ابرو. بعد گفتم چی؟ گفتم چشم. بعد گفتم که پشت لب بلند. بعد گفتم چی؟ گفتم حالت خاص لب. از نظر من این الان شجریانه، میدونید، بدون اضافه. حالا میتونیم مثلا بهش فرم مو هم اضافه کنیم. ببینید، نه اینکه عناصر دیگه نباشه، اون عنصری که تو ذهن شما ثبت میشه کافیه. خب شجریان من اینه. در واقع شما ممکنه که اول از همه، ببینید یه چیزی رو دوباره اشاره کنم. من گفتم اول ابرو، بعد گفتم چشم، بعد گفتم پشت لب بلند و لب، بعد گفتم موها. اما ممکنه که شما به من بگید موها، پشت لب بلند، ابرو. میدونید، یعنی انقدر ظرافت وجود داره بین ذهن من و شما که چی رو به من میگه؟ یعنی میگه من نامبر وان من چش و ابروه، یعنی اون چیزی که بیشتر از همه اغراق کردم چش و ابروه. اما ممکنه نامبر وان شما مو باشه. در اون صورت شما مو رو باید بیشتر اغراق کنید. یعنی اون چیزی که به ترتیب توی ذهن من ثبت شده همون ترتیب اغراق هم هست. یعنی مثلا من میگم که پدرم اولین چیزی که یادم میاد پیشونی بلندشه، مثلا چشای ریزشه، بعد پشت لب بلندشه. اما ممکنه خواهرم برعکس بگه، به جای اینکه اول بگه پیشونی بلند بعد بگه چشای ریز، بگه مثلا پشت لب بلند، پیشونی بلند، چشم ریز. پس ببینید آدما با همدیگه، درسته، با همدیگه توافق دارن توی مدل اغراق یا نقطه های اغراق آمیز یک فرد، اما ممکنه که جاش با هم فرق کنه. اون وقت به خاطر همینه که کاریکاتوری که من میکشم، شجریان من چش و ابروش بیشتر اغراق شده، شجریان شما مثلا پشت لبش بیشتر اغراق شده. شجریان یک کارتونیست یا کاریکاتوریست دیگه مثلا عینکش اغراق شده، مثلا چونش ریز شده. یعنی ما طبقه بندی نقطه های اغراق ممکنه با هم دیگه فرق کنه و اصلا این موجب تنوع و جذابیت کار ما با هم دیگه بشه. پس ببینید، اگه من بخوام این تمرین رو با شما ادامه بدم، میتونم که در مورد شخصیت‌های دیگه هی به شما بگم که چی یادتون میاد. یه چهره‌ای که هممون دیدیم مثلا وودی آلنه.
شما اولین چیزی که میگم وودی آلن چی یادتون میاد؟ ممکنه که بگید من عینک و فرم عینک و ممکنه چشای گیجش یادم بیاد. بعد مثلا ممکنه که کله پیشونی بزرگ و موهای آشفته و بعد صورت دراز و مثلا شونه کوچیکش. ببینید شما قبل از اینکه بکشید کاریکاتورش رو گفتید. این نکته که میخوام به شما بگم. قبل از اینکه ما طراحی بلد باشیم، قبل از اینکه دست به قلم بشیم، ما با واژه هامون کاریکاتور آدمه رو کشیدیم. حالا میخوایم بگیم که یه آقایی توی کلاس نشسته، میشه برید صداش کنید. همون آقای فرض کنید وودی آلن، هیچ کس هم نمیشناستش. من به شما میگم یه آدمی که پیشونیش بلنده، موهای ژولیده داره، یه عینک ته استکانی میزنه، چشاش هم گیجه. اونو برو صداش کن. میایین تو آدما نگاه میکنید، اونو سریع شناسایی میکنید و صداش میکنید. من بدون اینکه بخوام با واژه‌هام کاریکاتور اون آدمه رو کشیدم. حالا میریم سراغ انیشتین. مثلا شما انیشتین رو حتما دیدید. اولین چیزی که درباره انیشتین بخوایم بگیم چیه؟ ببینید 5-6 تا چیز میتونیم بگیم. من چی میگم اولی رو، شما چی میگید اولی رو. من میگم موهای ژولیده پولدش، سیبیل سفید و همشون پرپشتش. بعد میگم چشمای پلکدارش، ابروهای سربالاش و چروکایی که از کنار چشای گرد و پلکدارش زده بیرون. میبینید؟ پس طبقه بندی من این شکلیه. وقتی که بخوام کاریکاتورش رو بکشم حتما موهاشو آشفته اول میکشم، حتما سیبیل توپلش رو زیاد میکشم و حتما چشاشو چروک زیاد میذارم، پلک بالاش هم میکشم. همینطوری که الان میبینید تو تصویر من کاریکاتورش رو کشیدم و دقیقاً طبقه بندیم این شکلی بوده. خب پس در واقع ما اولین درسی که از کاریکاتور میگیریم درس طراحی و کشیدن و چجوری قلم دستمون بگیریم و چجوری بکشیم نیست. اولین درسمون اینه که یک کاغذ برمیداریم، مدادمون رو میگیریم دستمون و فقط نقطه های اغراق‌آمیز اون فرد رو مینویسیم به ترتیب. مثلا من شجریان رو میخوام بکشم، قبل از اینکه شروع کنم کشیدن مینویسم ابرو، چش ریز، پشت لب بلند، فرم لب خاص، مو. وقتی که شروع میکنم کشیدن تکلیفم روشنه که کجا باید اغراق باشه. نکته بعدی در مورد اغراق کردن. ببینید اغراق کردن به معنای بزرگ کردن نیست، به معنای همون اغراقه. یعنی فرض کن یکی دماغش کوچولوه، ما دماغش رو کوچیک‌تر میکشیم. یکی دماغش بزرگه، بزرگتر میکشیم. خیلی وقتا با آدم‌ها که مواجه میشی میگن اوه الان دماغ منو می‌خوای بزرگ بکشی، در صورتی که دماغش گنده نیست. پیشونیش بلنده، بلندتر میکشیم. شونش کوچیکه، کوچیکتر میکشیم. گونهش اگه استخونیه، استخونی تر میکشیم. ببینید ما باید بلد باشیم که یک صفتی بدیم به اعضای صورت، بعد یه تر بهش اضافه کنیم. درازتر، استخونیتر، لاغرتر، کشیده‌تر، ریزتر، توپلتر، چاقتر، بزرگتر، کوچیکتر، ظریفتر و به این شکل میتونیم چیدمان کاریکاتور چهرهمون رو قبل از اینکه قلم دستمون بگیریم و بکشیم بچینیم و رعایت کنیم.